این 10-12 روز 13 روز مجالس باید خیلی تغییرات و نورانیت در زندگی ما ایجاد بکنه. اینطوری نباشه که ما 13 روز 14 روز در کلاس درس ابا عبدالله نشسته باشیم، در محضر علما و پیشوایان دینی خودمان قرار داشته باشیم، نه جمله یاد بگیریم و نه تغییری در روش زندگی و اخلاق و روابط ما در خانواده و مردم ایجاد بشود. اگر این گونه شد ما ضرر کردیم. این تبلیغات، این برنامه ها باید تاثیرگذار باشد، ما را تکان بده. من در مجلس جای دیگرم که دارم یادآوری کردم یکی از وظایف پدران ما، سرپرستان خانواده، بزرگوارانی که در بین اجتماع جایگاهی دارند، قابل قدرند، یکی از وظایف اسلامی و انسانی این عزیزان استادگی در مقابل رسم و رواج‌های غلط که امروز سد راه زندگی جوانان مجرد و نونهالان و نوجوانان عزیز شده. مقابله با رسم و رواج‌های غلط که ما در اصل برنامه‌های اسلامی اینا رو نداریم. چه هزینه‌های گزاف و چه اسراف. خب عزیزی که دستش به جیبش میرسد میتواند در مقابل دیگران هم سیالداری خودش را پیش ببره، هم شهرت کسب کنه و هم به زندگی جوانان و عزیزانش سر و سامان بده. ولی اون عزیزی که در کنار شما زندگی میکنه چه خواهد شد سرنوشت؟ اون جوانی که به حساب امروزی روزانه کاری میکنه، در هفته 4 روز 5 روز بیشتر کار گرفته میآید و در این 4-5 روزم که 1000 یا 1500 روپیه بیاره پوت لایقوت شبانه روزیش هم نمیشه. اون جوان چیکار کنه؟ کمک میکنید زمینه تقوا، بستر تقوا فراهم میشود، خالی که به گفتن نمیشود، خالی به تبلیغات نمیشود. این وظیفه بزرگواران، سرچانه‌های محترم، رؤسای قبیله و طایفه است. جلل رسم و رواج‌های غلط رو بگیرید. من سر منبر پیغمبر نیاز نیست که اسم بگیرم یا تاریخ برنامه ها را عرض کنم، همه مستحضری که همه می‌دانید. شما سروران عزیزی که امروز در مجلس عزای ابا عبدالله نشستید، یک بار فکر بکنید امام حسین علیه السلام سر تسلیم در مقابل حکومت یزید خم نکرد، دست بیعت نداد، مخالف برنامه های یزیدی بود. چه برنامه هایی در دستگاه یزید بود که امام حسین تا قطره خون با او برنامه های یزید مخالفت کرد؟ اگر پیدا کردی با تحقیق، با فکر خودت که امام حسین مخالف چه برنامه ها بود، او زمان به یقین تکان میخوره که من نکنم حسینی باشم، شور حسینی داشته باشم، حضور من در مجلس امام حسین باشد، ولی از نظر اعمال و رفتار و سبک زندگی من شبیه به اعمال یزید و دستگاه عملی باشد. خب به تحقیق کنم. من اگر این بحث را باز بکنم به این درددلایی که امروز رسم و رواج خطرناک آمده در بین معاشره و جامعه و عزیزان ما که الحمدلله دستشان پر، هر روز یک نوسیان داره راه هفتیده پسر فلانی این رسم گذاشته، من باید یک سینم از یک پدر از اون بالاتر بزنم. آیا این روش اهل بیت است؟ آیا این سبک زندگی معصومی هست که ما برای آنها ماتمداری و نوحسرایی میکنیم، به سر و سینه میزنیم؟ پدران من، برادران عزیز، اگر در مقابل این اسراف، این هزینه های گزافی که امروز زندگی جوانان ما را تهدید میکند و جوان عزیز به جایی که به سوی زندگی مشترک برود، زندگی سرسامان پیدا بکند، حراس دارد،
مسئولیت نمی‌رود میگه من این چنین هزینه کمال شکر رو در تمام زندگی فعالیت کنم کار کنم برابر نمی‌توانم. پس کی مقصره؟ همش بندازه به گردن دیگران، همش توی فلانی ها کردن. تو چه کار کردی؟ نقش من تو در این جامعه اسلامی چه بوده؟ خداوند متعال می‌خواد دست همدیگر رو بگیریم به تقوا و پاکیزگی. من یقین دارم در مسائل جوانان، در ازدواج عزیزان ما شب و روز علما بزرگواران تبلیغ میکنند تا بستر تقوا فراهم نباشه جوان ما به سوی آلودگی ها کشانده خواهد شد. با تبلیغ خالی شهوت کنترل نمیشه. درست اثر داره، درست تا اون زمینه فراهم بشود این جوان تقوا پیشه بکنه، ترس الهی به دل داشته باشه، قدم به سوی حرام و آلودگی نگذاره، دامنش رو آلوده نکنه. ولی همه کار این نیست، همه کار این تبلیغ نیست. 200 گفته چون نیم کردار نیست. بیایید یک سنگ از پیش پای مردم برداریم. من یک داستان تعریف میکردم برای مؤمنین. حاکم شهر سنگ بزرگ را آورد سر راه مردم قرار داد، عکس العمل رعیت و مردم را نسبت به این سنگ ببینه چه میکنن. از در گوشه این صحنه را نگاه میکرد. هر کسی که آمد، دقیقاً عادت ما مردم هم همینطوریه، هر کسی آمد سنگ بزرگ در وسط راه دید، متوجه شد این سنگ پیش پای مردم را گرفته. حرفم زد دولت کجای، شهرداری کجای، این عجب کشوره، این عجب مردمه، چرا این سنگ رو سر راه گذاشته، دیگری رو چرا این سنگ بر نمیدارن؟ ولی هیچ کسی خم نشد سنگ از پیش پای مردم بردارن. اعتراض همه کردن. زمان اعتراض ما و شما او قدر طبیعه ماشاءالله تکان میخوریم، حرف ما درست آماده، کینه ها و نیک زبان و طنز ما درست شده، ولی دست ما خم نمیشود سنگ از پیش پای کسی برداریم. کمر همت ببندید. عملا همه آمدن اعتراض کردن، همه متوجه شدن، ولی کاری نکردن. تا یک مرد فقیری یا پشته علف چیزی هم به پشتش تو بنده خدا آمد، وقت چشمش به این سنگ افتاد گفته وای، طرف کو نگاه کرد، سنگ از بالا آمده، چطوری شده آمده، چقدر بندگان خدا به خاطر این سنگ به خطر افتادن، به سرعت بیاد بخورن به این سنگ آسیب ببینه، مردم اذیت میشوند. حالا پوسته که داشت گذاشت زمین، پاهاشو به این سنگ چسبانید، زور زد و عرق ریخت، خدا کمکم کن. خزانده آهسته آهسته این سنگ رو از سر راه برداشت، انداخت طرف دره. بعد گفت خدا را شکرت میکنم دست و بازوی به من دادی که من توانستم امروز یک سنگی از پیش پای بندگان بردارم. عبادت میخوام، خوشنودی ارواح اهل بیت امام حسین به کار دارید، سنگ از پیش پای مردم بردار. جلال رواجهایی که سنگ نه پر شده پیش پای جوانان مردم، عفت و پاکدامنی جوانان عزیز ما که سرمایه ملت و خانواده های ما هستند و تهدید میکنند. سنگ از پیش پای عزیزان بردارید. سنگ و انداخت، نه ریاد کار بود، نه تبلیغات و تعریف در کار بود، نه فیلم و دوربینی در کار بود. گفت خدای شکرت میکنم سلامتی به من دادی، دست و بازوی به من دادی که من توانستم امروز یک سنگ از پیش پای بندگان بردارم، مردم راحت از این راه عبور و مرور بکنن. آمد جای سنگ یک پاکتی هم گذاشته شده، برداشت، پشتش نوشته هر کسی سنگ از پیش پای مردم بردارد این جایزه او شخصه. فقیرم بود، گرفت در جیبش کرد، خدایا شکرت میکنم، وعده کرده بودی این الله لا یضیع اجر المحسنین، من نیکی کردم در حق مردم ولی بی‌طمع کردم، نادیده انجام دادم، تو اجر و پاداش مرا همین لحظه برای من داری. اگر کار
برای خدا بود اینطوری می شود. اگر هر کدام ما مانندگی بنده خدا احساس داشته باشیم نباید به این رواج‌های کمرشکن اضافه کنیم، بلکه یک چیز برداریم کمتر بشود، مسائل از اینها بیاید پایین. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. چقدر از دوستی‌هایی که مبدل می شود به نزاع و جنگ و جدایی و فراق الا کشانده می شود. طمع، توقعات بیجا، طعنه‌زنی‌ها، به رویکشی‌های مقابله کردن با دیگران کمر مردم ما را خم کرده. صلوات محمد. تقوای الهی پیشه کنید و اتقوا الله. از خدا بترسید. خدا را شکر روزگار خوبی، خدا را شکر سفره پربرکت برای فراهم نموده. ولی شما برای خدا، برای خوشنودی خدا تا کی به بار شهرت و سیاداری و لجبازی ها با دیگران. کاش اینقدر همت می داشتیم اگر عزیز ما بناس قدم بگذاره به آغاز زندگی مشترک، ما برویم دو تا بچه فقیر و یتیم و مستضعفی که دست پدر بال سرش نیست، شکست خورده از نظر اقتصادی، زمین خورده از نظر اقتصادی، دستش رو بگیریم بلند بکنیم. مکتب اهل چه درس به ما میده؟ بیا یک بچه یتیم رو در کنار عزیز دل خودت استاد کن، زندگیش را سر سامان بده، بستر تقوا و عفت و پاکدامنی را برایش فراهم کن. بگو خدایا من این معامله رو کردم با تو، نیاز به تعریف کسم ندارم، توقع از این جوانم ندارم که فردا حتما قرضی های من بده. من داشتم اصراف نکردم، بی جا خرج نکردم، سیالداری نکردم. این پول و درآمدی که داشتم زمینه ازدواج پسرم رو کفایت میکرد، در کنارش یک بچه یتیم از دورم نه از بین اقوام و فامیل و رشته‌داران خودت بیار کنار جوان عزیز. اون زمان ببین روح امام حسین از خوشنود میشود یاد. اون زمان ببین قلب ناصرین امام زمان رو خوشحال کردی یاد. صلوات من بفرمایید. به ترسیم از شدت عقاب الهی. هر قدر که روزگارت خوب شده، ثروتت بالا رفته، همون اندازه سپاس و شکرگزاری از خدا باید در زندگی زیادتر باشه. درختی که هرچه میوه‌اش زیادتر شد، زیادتر شاخه‌اش کم میشه تا در خدمت بندگان خدا قرار بگیره. آنقدر حلیم میشه، آنقدر آرام میشود که با سنگ به شاخه‌اش میزنی میوه شیرین برات تقدیم میکنه. تو انسان هر قدر روزگار ترقی کرد، ثروت زیاد شد، سفره تقوا، سفره انفاق، سفره پاکی، سفره دستگیری از یتیما و فقیران بنداز تا خداوند این برکات را روز به روز در زندگیت بیشتر و فزونتر بکنه. عرایض من تمام، کوتاه، مختصر. در خانه اگر کس است یک حرف بس. ما عرض کردیم و سروران عزیز ما، پدران ما، بزرگواران محترمی که در مجلس هم شنیدن. از که عمر زدن گریه کنم، کردم نظر که عمر زدم گریه کنم، آه از دل کشم و از علمت گریه کنم، به غبار حرم کرب و بلایت سوگند،
گریه کنم گاه در ماتم تو بر سر و بر سینه زنم یا ابا عبدالله عزیز زنم گاه در ماتم تو بر سر و بر سینه زنم گاه بنشینم و زیر علمت گریه کنم. من میخواستم این روز روزه علی اصغر ابا عبدالله بخوانم. عزیز دل ما آقای کاظمی نام بابر هوایج را گرفت، برد در دلهای ما را در خانه ابوالفضل العباس. یا بابر هوایج، یه عزیزانی که التماس دعا کردن، امروز اگر بخوای از در خانه بابر هوایج الله حاجت بگیری یا کاشف الکرب احمد الحسین تو را به جان سرور و مولایت ابا عبدالله آیمن ایستاده. اگر ابوالفضل به جان امام حسین نظر بدید امیدت نمی کنم. روزخانی بود حرم با صفای ابا عبدالله روزه خواند. چه روزه‌ای گفتن تیر به چشم نازنین ابوالفضل زدن. امام جماعت سهل مطهر ابوالفضل آقای قزوینی اعتراض کرد، گفت فلانی دیگه این روزه را نخواه، شاید سندش معتبر نباشد. اما شب در عالم خواب آیت الله قزوینی خواب دید، قمر بن هاشم استاده. بگه قزوینی چرا به روزه خوانم گفتی این روزه را نخوانم؟ آیا تو بودی کربلا ببینی با من چه کردن؟ گفت نبودم. گفتم شاید سندش درست نباشد. گفت قزوینی خودم روزه بخوانم تا بدانی با من چه کردم. یا ابوالفضل شروع کرد قمر منیر بنی هاشم روزه خواندن. گفت دسته هایم از پیکر جدا شد، هر دو دست قلم شد، مشک آب به دندان گرفتم. بدنم را تیر باران کردن، از چهار طرف بر من تیر میبارید. بازو و شانه ها و سپر مشک آب نمودم. ناگهان یک از اون تیره ها به چشمم اصابت کرد. خودم از روزه میکنه. امروز میخوای گریه کنی، میخوای حاجت بگیری، بسم الله. هر که حاجت داره این روز تاسوهای حسینی انشاءالله دست خالی برنگردیم. گفت قزوینی تیر به چشمم اصابت کردن، همقدر سرم را تکان دادم، تیر از چشمم بیرون نیامد. سرم رو آوردم پایین، زانوها را آوردم بالا، با سر دو زانو تیر از چشمم بیرون کنم. ظالم عمود آهن به فرق سرم زد. عباس جان، عباس جان، هر که حاجت داره با عباس جان، عباس جان. من تا اینجا خواندم روز هفتم
اینجا یک جمله بر روزه عروض اضافه کنم. زمانی که ابا عبدالله رسید هنوز ابوالفضل رمق داشت. یکی از حرفهایی که به دامن ابا عبدالله گفت، سر به دامن ابا عبدالله گفت سیدی و مولای نعش منو خیمگاه نبر، دیگر طاقت ندارم صدای العطش کودکان را بشنوم. این صحنه برای ابا عبدالله خیلی سخته. پیکر نازنین علمدارش رو زمین گذاشت، از کنار بدن علمدارش بلند شد، رفت طرف خیمگاه. کجا برد الحسین؟ غریب و تنها مانده، دیگر یاوری برایش نیست. آمد سمت خیمه ابوالفضل، کربلا رفته ها دیدن اولین خیمه سمت میدان خیمه ابوالفضل. آمد داخل خیمه عباس شد، یک نگاه به این خیمه انداخت، عمود خیمه رو کشید روی زمین، خیمه آمد روی خاک. سکینه دمید بابا چرا خیمه ابو عباس را زمین قرار دادی؟ چرا عمود خیمه ابو رو کشیدی بابا؟ صدا زد سکینه جانم این خیمه دیگه صاحب نداره، این خیمه دیگه صاحب نداره، دیگه منم علمدار ندارم. حرف گفت این شیرین زبان ابا عبدالله، من میگم داغ دل بابا را بیشتر کرد. صدا زد بابا چرا پیکر ابو ابوالفضل نیاوردی؟ تو سکینه جانم بدن ابو خدر شده، دستا رو میگیرم سایر اعضا روی زمین میمانه. گفت نه بابا نه بابا، برو بدن عموی ما رو بیار، دیگه من آب طلب نمی کنم، دیگه من از عمو آب نمی خواهم. گرم شد آب میسر گردد، بابا گو ابو خود به حرم برگردد. آب ما کیز عدو میخواهیم، ما در این دشت عمو میخواهیم. صلی الله علیکم یا اهل بیت النبوة. انشاءالله که دعایی که آخر مجلس می شود به مقام اجابت برسه، دست پر حماری جواب شده برگردی. اینایی که التماس دعا کردن، مادری جواب سرگردان دارد برای حل مشکلات جوانان عزیز، مشکلات زندگی، مشکلات کاربار و روزگار جوانان ما، ادای دین عزیزی که التماس دعا کردن، صلوات بلند